با سلام خدمت اساتید گرامی، اعضای محترم گروه آموزشی فیزیوتراپی دانشگاه، اعضای محترم انجمن فیزیوتراپی خراسان، اساتید محترم، سخنران‌های گرامی و دبیر محترم برنامه، همکار بسیار گرامیمون آقای دکتر نظری مقدم، و عذرخواهی فراوان از اینکه حضوراً نتونستم در برنامه به دلیل مسافرتی که داشتم شرکت کنم و اگرچه خیلی دوست داشتم حضور داشته باشم. من در چند دقیقه‌ای که خدمت شما هستم در مورد آرتروسکوپی گریلیز در فروزن شولدر که مربوط به بحث امروز برنامه هست خدمتتون چند دقیقه‌ای وقتتون رو میگیرم. همونطور که میدونید کودمن جز اولین افرادی هست که فروزن شولدر یا ادهزیو کپسولایتیس رو تعریف کرده در دهه 30 میلادی به عنوان یه بیماری که تعریفش خیلی مشکله، درمانش خیلی سخت و پیچیده است و تعریف و توضیح فیزیوپاتولوژیش هم سخته. مزیت ریلیز آرتروسکوپیک که موضوع بحث منه اینه که خب با دید آرتروسکوپی کامل شونه رو میبینیم، همه پاتولوژی ها رو میتونیم بررسی کنیم و با چشم باز ادهزیو کپسولایتیس رو در شونه میبینیم. همونطور که میدونید امروزه دیگه داره به مرور زمان منیپولیشن آندر انستزیا منسوخ میشه به خاطر عوارض زیادی که داره این کار و آرتروسکوپی گریلیز جایگزینش میشه. اگرچه در همین اول تأکید کنم که آرتروسکوپی گریلیز جایگاه خودش رو داره، منتها در قدم اول و قدم مهمتر از نظر درمان باز هم ریهابیلیتیشن، فیزیوتراپی، حرکت درمانی قدم اول درمان فروزن شولدر هست و وقتی ما سراغ آرتروسکوپی گریلیز میریم که حداقل 3 تا 6 ماه از درمانهای مدیکال و فیزیوتراپی بیمار گذشته باشه، مطمئن باشیم که بیمار یک دوره تراپی خوب و تحت نظر رو گذرونده و جواب به این درمان نداده. کنتراورسی هایی هم در حول و حوش آرتروسکوپی گریلیز وجود داره. مثلا بعضی از کیس ها هستن همونطور که میدونین همزمان با فروزن شولدر یا استیف شولدر پارگی روتاتور کاف هم دارن. خب سوال اینه که آیا می شود همزمان هم آرتروسکوپی گریلیز فروزن شولدر کرد و در همون جلسه ترمیم تاندون رو هم انجام داد یا نه؟ خب این اویدنس ها بر له و بر علیه هر دو مواردی وجود داره، ولی به مرور زمان داریم به این نتیجه میرسیم که با یک کلوز ابزرویشن بیمار و همکاری خوب با گروه فیزیوتراپی میتونیم در یک جلسه هم ریلیز آرتروسکوپیک فروزن شولدر رو بکنیم و هم تاندون پاره رو ترمیم بکنیم. بنابراین یکی از کنتراورسی هایی هست که وجود داره. خب همونطور که میدونید در بیماران ترومایی، در بیماران استئوآرتریت شونه هم ادهزیو کپسولایتیس یا استیف شولدر وجود داره. ریلیز اینها هم به درمان بیماران استئوآرتریت شونه کمک میکنه. خب این هم یکی از کنتراورسی هایی هست که در مورد ایندیکیشن های آرتروسکوپیک ریلیز وجود داره. همه ایویدنس ها نشون میده که آرتروسکوپیک ریلیز یا پان کپسولار ریلیز خیلی مؤثر در درمان فروزن شولدر و در بازتوانی فروزن شولدرهای مقاوم. صرف نظر از اینکه فروزن شولدر اولیه باشه یا فروزن شولدر ثانویه باشه، فروزن شولدر مربوط به دیابت باشه یا امروز فروزن شولدرهای زیادی که میبینین که ثانوی به مصرف داروهای فشار خون، مصرف داروهای نورولپتیک و موارد زیادی بعد از تروما و حتی جالبه که بدونین من در همین واکسینیشن
کرونا بالغین زیادی داشتم که اینها فروزن شولدر گرفتن. البته بخش زیادی از اینها با کمک شما فیزیوتراپ‌های عزیز درمان شدن با درمان غیر جراحی و با فیزیوتراپی خیلی درست. موارد کمی هم بوده، فکر کنم حدود 12 تا 13 کیس هم بوده که من از همین استیف شولدرهای بعد از واکسینیشن کووید آرتروسکوپیک ریلیز کردم با نتایج خیلی خوب. البته کیس هایی بودن که به درمان غیر جراحی و فیزیوتراپی جواب ندادن. سوال بعدی اینه که در ریلیز آرتروسکوپیک چقدر باید اتفاق بیفته؟ آیا باید دور تا دور مفصل رو آزاد کرد؟ یعنی 360 درجه باید از آنتریور، اینفریور، سوپریور و پوستریور کپسول آزاد کرد یا نه؟ یا 270 درجه کافیه؟ در واقع اویدنس های جدید آخرین مقالات در 2021 اینه که خیلی تأکید نکنیم حتما 360 درجه مفصل آزاد بشه. همین قسمت های آنتریور و اینفریور هم آزاد بشه کافی هست. اگرچه مریض هایی که به صورت 360 درجه کامل آزاد شدن و پوستریور ریلیز شدن قاعدتا اینترنال روتیشن بهتری بعد از عمل پیدا میکنن. من خودم در بیمارانی که عمل میکنم بسته به شدت بیماری قبل از عمل مریض رو ارزیابی میکنم. مریضایی که خیلی فروزن شولدر طول کشنده‌ای داشتن، اینترنال روتیشن خیلی محدودی دارن و سر عمل میبینم شونه خیلی استیفه و کپسول خیلی ضخیم شده و به سختی آزاد میشه، تلاش میکنم با پورتال های پوستریور کپسول پوستریور رو هم آزاد کنم. سوال بعدی یا کنتراورسی بعدی اینه که آیا فروزن شولدر ریلیز یا آرتروسکوپیک ریلیز فروزن شولدر تفاوتی در نتیجهش بین اونهایی که آیدیوپاتیکن، دیابتیکن یا سکندری اتزیو کپسولایتیسن آیا تفاوتی وجود داره یا نه؟ شواهد نشون میده که آرتروسکوپیک کپسولار ریلیز یک موفقیت خیلی بالایی داره و خیلی به اتیولوژی پایش هم ارتباطی نداره. اگرچه که بیماران دیابتیک بعد عمل مدت طولانی تری دردشون ادامه پیدا میکنه و ممکنه یه مقداری هم رنج آف موشنشون دیرتر به حالت قبلی یا قبل از بیماریشون برگرده. بنابراین بیماران دیابتی یه مقداری علیرغم کپسولار ریلیز آرتروسکوپیک خوب ممکنه درد طولانی تری داشته باشن و رنج آف موشن در مقایسه با ایدیوپاتیک کیس ها کمتر برگرده و به حالت نرمال برسه. قاعدتا برای شما همکاران عزیز فیزیوتراپی این مهمه که کیس هایی که دیابت دارن و ما ریلیز آرتروسکوپیک کردیم بیشتر بهشون رسیدگی کنید، یک فیزیوتراپی اگریسیو تری بهشون بدید که استیفنس دوباره بر نگرده. به تجربه بیماران دیابتی که من عمل میکنم و اینم بگم اکثر کیس های ریلیز آرتروسکوپیک من دیابتی ها هستن. شاید چیزی حدود 90% کیس ها، حالا حدوداً آمار دقیقش رو میتونیم با یک کار تحقیقاتی در بیاریم از کیس ها، اون تا حدس میذارم حدود 90% کیس ها هم دیابتی هستن و اینها مقاومت بیشتری حتی بعد عمل میکنن، ولی اوورالی نتیجه عمل آرتروسکوپی در فروزن شولدرهای مقاوم خیلی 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 خوبه. این دوتا تصویری که من دارم نشون میدم ریلیز آرتروسکوپیک در قسمت‌های آنتریور کپسول ما از روتیتور اینتروال وارد میشیم. اول روتیتور اینتروال آزاد میکنیم، بعد وارد کپسول آنتریور میشیم، لیگامان‌های گرنهومرال آنتریور رو کاملا کات میکنیم تا میرسیم به عضله سابسکاپولاریس. در ویو آرتروسکوپیک اینجا شما عضله سابسکاپولاریس رو کامل میبینید، کپسول هم میبینید که اینقدر از هم آزاد شده. یک کات کامل در آنتریور کپسول ایجاد کردیم.
این پروبی هم که میبینید دستگاه کولد ابلیشن یا اصطلاحاً کوبلیشن هست که یک نوع رادیو فرکانسی سرجری هست و با این دستگاه ما کپسولار ریلیز یا کپسولوتومی رو انجام میدیم. قسمت های اینفریورشونه، خب در اینفریور باز هم ساب اسکاپولاریس و رو میبینین. فقط در اینفریور باید مواظب باشیم که خیلی پروبمون به قسمت های تحتانی تر وارد نشه، چون هم شریان اگزیلاری و هم عصب اگزیلاری در اینفریور نشانه با فاصله حدود 1.5 تا 2 سانت از گلونید رد میشن. پوستیرور کپسولار ریلیز مقداری به لحاظ تکنیکی سخت‌تره، ولی البته گفتم موارد کمتری نیاز پیدا میشه که ما ریلیز کپسول خلفی رو هم انجام میدیم. خیلی از اوقات ادهزیو کپسولاتیز فقط منحصر به قسمت‌های آنتریور و اینفریور هست. وقتی به پوستیرور میرسیم میبینیم کپسول خیلی تایت و استیف نیست. نکته مهمی که وجود داره بعد از این عمل جراحی ما ریهابیلیتیشن یا فیزیوتراپی بلافاصله بعد عمل. من به بیمارا قبل عمل میگم که باید بلافاصله بعد عمل فیزیوتراپی رو شروع کنید. در بیمارستان دانشگاهی رزیدنت ها بعد از ظهر میرن بیمار رو در بخش فیزیوتراپی میدن. توصیه میکنم آموزش بهشون میدم که مسکن به مریض بزنید، برای انجام موشن بیمار رو شروع کنید. یک دور انجام موشن در وضعیت خوابیده و بعد در وضعیت نشسته به صورت پسیو بعد از ادمنستریشن داروی مسکن و سیدیشن برای بیمار در بعد از ظهر عمل انجام میدید. در بیمارستان خصوصی هم که یکی از همکاران فیزیوتراپ خیلی خوب ما بلافاصله بعد عمل بیمار رو در بخش ویزیت میکنه، حرکات اولیه رو انجام میده، فردا صبح هم همین کارو میکنه و بعد از ظهر روز ترخیص از بیمارستان هم فیزیوتراپی رو با شدت و قوت انجام بدیم. مهمترین قسمت اینه که به بیمار آموزش بدیم که اگر محدودیت حرکتی برای خودش ایجاد کنه دوباره شونش استیف میشه، دوباره شونش چسبندگی پیدا میکنه و نتیجه عمل ما از دست میره. بنابراین من به مریض تاکید میکنم، فیزیوتراپ ها همکارانی هم که با من کار میکنن بهشون گفتم، خودشون هم پروتکل ها رو میدونن و بیمار رو خیلی تشویق میکنن که حرکت درمانی رو به صورت متناوب در هر ساعت، در هر 10 دقیقه 20 دقیقه در منزل انجام بده. در کلینیک فیزیوتراپی هم که تحت نظر فیزیوتراپای محترم این کارو میکنن. بنابراین نتیجه این کپسولار ریلیز آرتروسکوپی که یک عمل بزرگ به هر حال بیمار میخوابه، زیر بیهوشی هست، یک روز بستری هست و از نظر استرس هایی بهش تحمیل میشه، اینه که بعد عمل فیزیوتراپی و حرکت درمانی رو خوب رعایت کنه. من البته واقعا با پروتکل های فیزیوتراپی دقیق آشنا نیستم، قاعدتا رشته من هم نیست، تخصص شما همکارانه. منتها اون چیزی که من خودم فکر میکنم مؤثرتر از هر مدالیته فیزیوتراپی هست حرکت درمانی پسیو، حرکت درمانی اکتیو اسیستد و تشویق بیمار به انجام این حرکت ها هست در الیویشن فول، فلکشن فول، ابداکشن فول و اینترنال روتیشن. همه تلاشمو میکنم به بیمار آموزش بدم که دست باید به مهره‌های فوقانی کمرت برسونی. به بیمار میگم که علیرغم درد، من تو رو درک میکنم که درد داری، ولی علیرغم درد شما باید این دوره رو تحمل کنی، دامنه حرکتت برگرده. بعد از اینکه دامنه حرکتت برگشت به تدریج دردت هم ریلیف پیدا خواهد کرد، بهبود خواهد یافت و به مرور زمان درد از بین خواهد رفت. و خب بیمارانی هم که همکاری میکنن خیلی خوب نتیجه میگیرن و کمتر دچار ریلپس این استفنس میشن. من اینجا ویدیوهایی که از 2 تا از مریضام، حالا من فکر میکنم در طول این 15 سال شاید 1000 تا فروزن شولدر ریلیز کردم، اینجوری حدس میزنم
خب اینا خیلی هاشون فالوآپ‌های طولانی دارن، چند تا مقاله از این کارا منتشر کردیم، رزیدنت‌ها و دانشجوها تز گرفتن. منتها 2 تا مورد رو که در 1-2-3 ماه اخیر عمل کردیم رو براتون اینجا میگذارم، شما هم ببینید، هم حرکات قبل از عمل، هم ویدئوی آرتروسکوپی و هم نتیجه بعد از عمل. و بعد از این ویدئوها هم پاورپوینت من تمام میشه. در کنار کپسولار ریلیز نکته هم که باید اشاره کنم اینه که نیاز هست که ساب آکرومیون دکمپرشن و بایسپس تنوتومی هم جراح بکنه، یعنی این دوتا مکمل کپسولار ریلیز هستن. خب ساباکرومیون خیلی از اوقات استیفه، مثل داخلشونه، خیلی بورسیت زخیمی بیمارا دارن، حتما باید ریلیز بشه. تنوتومی بایسپس هم باید آزاد بشه و هیچ نگران تنوتومی نباید باشیم، باید بیمار تنوتومی بشه و که با رنج آف موشن زودتر به دست بیاد، درد ناشی از بایسپس هم بیمار نداشته باشه، از بایسپس خلاص شده باشه و بتونه با ما در پست آپ ریهابیلیتیشن همکاری کنه. خب امروز 16 آبان 402 آقای کفاش، جواد کفاش به این بالا دستون دیابت داریم. دیابت هم دارم. اینجوری کنیم مثل من اینجا بیشتر نمیاد دیگه. اینجوری کنیم. چند ماه اینجوری؟ 8 ماه هست. درمانی هم تا حالا کردیم؟ رفتم چند تا فیزیوتراپی چی ارتوپد رفتم، ولی خب فیزیوتراپی یک آمپول زدن که جواب نداد. بعدش هم ارزم بزرگتون که قرص دارو مثلا فیزیوتراپی هم رفتم که 20 شده فایده نیست. شبا رد داریم. شبا بعد این تصویر آرتروسکوپیک ریلیز ما هست. ما از آنتریور وارد میشیم. این کپسول هست که شما میبینید چقدر پرخون و چقدر زخیمه. به صورت طبیعی کپسول مفصلشونه چیزی کمتر از 3 میلیمتره، یعنی یک نسجی در حد 2 میلیمتر 3 میلیمتر. حالا کامل کپسول رو استفاده کردیم، دور تا دور مفصل کاملی که کردیم کفاش فروزن شولدر خیلی شدیدی داشته، آزاد کردیم. بعد هم حرکات شل بگیریم. اون دستون بیاریم بالا، اون دستون بیاریم بالا. خیلی خوب. دانه حرکت شون در فروزن شولدر ما حرکات رو بلافاصله بعد عمل شروع. شما اینترنال روتیشن رو میبینید و به مریضان آموزش میدیم که این کار رو بکنه. علاوه درد اولیه‌ای که بیمار داره خیلی نتیجه خیلی ربط داره به این فیزیوتراپی و حرکت درمانی آرتروسکوپیک ریلیز. این هم یک دوتا برای مدرمد آرتروسکوپی. خب آقای کفاش دیگه مرخصین و فیزیوتراپی شروع میکنیم. این کاری که من کردم هر یک رو انجام میدیم. خب چاره نیست. این در 2-3 روزه منتها دامن حرکتتون کامل به دست میاد و اگر همکاری کنید درمانتون تضمینی. فقط اینترنال بیمار هست که تقریبا به آپر لومبر میرسونه. کیس بعدی رو هم خدمت شما نشون میدم. چند دقیقه. خانم جعفری چند سالتونه؟
60 سال. دستتون از پهلو بیاریم بالا، ببریم بالا. خیلی خوب. بیاریم پایین، از جلو ببریم بالا، از جلو ببریم بالا. خیلی خوب. ببریم پشت کمرتون، ببریم پشت کمرتون. بیشتر نمیره. خیلی ریلیز فروزن شولر این کپسوله که ما با دستگاه فورمیشن ریلیز این گلمه‌ای سر روز و این کپسول آنتریور و کپسول تومی که حدود 270 درجه تا 360 درجه دور تا دور مقصد و روید بیمار فروزن شولر دیابتی هست. اینقدر کپسولی در اثر ادهیزیو کپسولایتیس مثل چرم شده. ببینید اینجا رو ریلیز کردیم و حالا رسیدیم به عضله سابسکاپولاریس که در انفریور و آنتریور شونه هست. این کل کپسولوتومی کردیم. خیلی کپسول زخمی انجام موشن این مریض بسیار پایین بود و کم بود، شاید کمتر از 50% حرکات طبیعی رو داشت و مدت‌ها درمان کنسرواتیو مثل فیزیوتراپی، کاردرمانی، تزریق پروتون شده و جواب نداد. بیمار یک فروزن شولر هست که البته دیابت هم داره که خب در دیابتی ها فروزن شولر شایع‌تر. ما دور تا دور کپسولوتومی میکنیم با دستگاه کوبلیشن. این دستگاه ما اصطلاحاً کوبلیشن گفته میشه یا کولد ابلیشن که با تکنولوژی رادیو فرکانسی کار میکنه و با رادیو فرکانسی در واقع این بخار ایجاد میکنه و در واقع الکترو سرجری نیست، رادیو فرکانسی سرجری هست. جلسه درگیری بود قبل از عمل 2 سال. خب پایان جلسه دوم بعد از ریلیز آرتروسکوپیک شانه. ببر بالا تا کنار گوش دو بالا، برو بالا، ببر پشت گردنت، بیار پایین دستتو، یکم از بغلتر ببر بالا، از بغل بیار. نه آرنجت صاف، آرنجت خم نکن، بیار بالا، ببر سمت گوشت، ببر پشت گردنت دوباره، بچرخ حالا گودی کمرت. مرسی. خب تشکر از اساتید، همکاران عزیز و دوستان گرامی که همیشه همراه گروه ارتوپدی بودن، به خصوص در درمان‌های جدید، در آموزش و در پژوهش‌های بسیار خوبی که با همکاران گروه آموزشی فیزیوتراپی دانشگاه ما داریم انجام میدیم، پژوهش‌هایی در سطح ملی و جهانی. از همتون ممنونم و به همتون برای برگزاری این برنامه بسیار خوب تبریک عرض می‌کنم. خداحافظ شما.